زخم دهان، آفت دهان، خشکی دهان خیلی علتهای مختلفی میتونه داشته باشه، از علتهای ژنتیکی تا حساسیت به برخی از غذاها یا داروها بگیریم تا علتهای ناشناخته یا برخی موقعها ناشی از برخی روندهای درمان مثل حالا شیمی درمانی یا پرتو درمانی. یه چند تا راهکار وجود داره که تو این ویدیو میخوایم بگیم که سعی کنیم این مشکلات رو یک کمی کمترش کنیم. اولین راهکاری که در مقابل با خشکی دهان و زخم دهان و آفت دهان داریم اینه که بیایم افزایش دریافت مایعات داشته باشیم. مایعاتی از قبیل آب، چای، آب میوه، همه اینها، یعنی ما بیایم دریافت مایعاتمون رو زیاد کنیم که بدن دچار دهیدراتاسیون یا دهیدریشن نشه که از اون ور مشکلات خشکی دهان اینا تشدید نشه. دومین کاری که میتونیم بکنیم این هست که بیایم یه سری مواد غذایی خنک که حالت آب نبات طور هم دارن مثلا تکه‌های موز یا تکه‌های کیوی رو که گذاشتیم توی یخچال یا فریزر یه کوچولو مثلا یخ زده توی دهان قرار بدیم، خود این کار باعث افزایش ترشح بزاق میشه و کمک میکنه که اون حالت مثلا خشکی دهان کم برطرف بشه. کار بعدی که خیلی مهم هست همون بهداشت دهان و دندان هست دیگه. خب سعی کنین از مسواک‌های نرم و همچنین خمیر دندون‌های با طعم ملایم، یعنی اونایی که خیلی فرسایشی هستن، استفاده نکنین. نخ دندون اگه بیماری لثه وجود ندارین شما میتونین استفاده کنین. دهانشویای بدون الکل خوبن، اذیت نمی‌کنن، شما میتونین از اونها استفاده کنین. اگه دسترسی به دهانشویی ندارین خونگی هم میتونین دهانشویی درست کنین، یعنی به ازای 1 لیوان آب شما 1/4 قاشق غذاخوری نمک، 1/4 قاشق غذاخوری جوش شیرین رو قاطی کنین، تقریبا میشه یک دهانشویی که میتونین استفاده بفرمایید. از اون طرف کارهای دیگه که میتونید بکنید مرطوب نگه داشتن لب هست. خود این کمک میکنه که شما مثلا باز اون خشکی دهان تشدید نشه. در موارد شدیدی که این خشکی دهان و زخم دهان زیاد هست شما باید سعی کنید با بافت غذا بازی کنید، یعنی بیاین بافت غذا رو به سمت نرم یا پوره ببرید. برای این کار حالا از خود نوع درست کردن و خرید مواد غذاییمون حساب میشه. مثلا سعی کنید نونهای نرمتر مثل حالا نون بروچه، نون ساندویچی یا نون مثلا لواش بخریم به جای نونهای سبوس‌دار، و از اون طرف مثلا برنج کته درست کردن، خورش درست کردن، مواد غذایی اینجوری، و همچنین ماست و آب خورش و اینا هم زیاد داشته باشیم تا غذامون نرمتر بشه و راحت‌تر اصطلاحاً ما بتونیم اونا رو قورت بدیم. حواستون به یه سری مواد غذایی اسیدی هم باشه، مثلا مواد غذایی که آبی سرکه هستن، آب لیمو، آب قوره و مثلا رب گوجه زیاد، اینا چون یکم حالت اسید دارن میتونن اون احساس درد و زخم رو توی دهان بیشتر کنن. در مورد رب انار خب فرضیه مختلفی وجود داره. اغلب طب سنتی میگه این رب انار خوبه و شما استفاده کنید، ولی من در اغلب حالا مراجعه کننده هایی که داشتم دیدم این رب انار اذیتشون میکنه و ترجیحاً من توصیه نمیکنم. باز حالا در مورد رب انار رو به اختیار خودتون میذارم، دوست داشتین میتونین استفاده کنید. از مواد غذایی دیگه مثل انواع اسموتی ها و بستنی ها و فرنی ها و حالا اینجور چیزا میتونین استفاده کنید. فقط حواستون باشه شیرینی زیاد در برخی موارد میتونه این آفت دهان اینا رو بدتر کنه. خود نوشابه های گازدار، نوشیدنی های گازدار، سیگار، همه اینها مواردی است که میتونین آفت دهان اینا رو بدتر کنه. این 3-4 تا نکته خب نکاتی بود که کمک میکنه ما بتونیم از طریق تغذیه آفت دهانی رو برطرف کنیم. برخی از داروها هم وجود داره، حالا ممکنه پزشک به شما مثلا نیستاتین بده، ممکنه لیدوکاین های موضعی به شما بده، یا یه شربت خیلی معروف هست که همه معمولا پزشکا توصیه میکنن، ترکیب آلومینیوم ام جی و دیفنهیدرامین هست که شما قاطی میکنید و توی دهنتون میچرخونید. حالت دهانشویی اونم به خاطر پلاک هایی که ایجاد میکنه توی دهن کمک میکنه اون حالت درد کمتر بشه. امیدوارم ویدیو به درتون خورده باشه.